دوستان عزیز، ما در یک منطقه بکر و بسیار زیبا هستیم که نمیتونم جاشو بهتون بگم. اومدیم به دنبال یکی از خاص‌ترین افعی‌های کوهستانی ایران که اندمیک ایران هم هست، افعی کوهرنگی، و اومدیم اگر بتونیم کلونی زمستون خوابی این افعی هم براتون تصویربرداری کنیم. این افعی هم مثل مانند افعی‌های کوهستانی زنده‌زا هستش و همینطور در اوایل فصل بهار نسبت به موقعیت جغرافیایی که اینجا داره، به محض اینکه برف آب میشه و هوا رو به گرما میره، به صورت جمعیتی از زیر زمین و از زیر سنگ ها بیرون میاد. این منطقه که داخلش هستیم منطقه بکری هست و ما به دنبال گونه خاص هدفمون افعی کوهرنگی هستیم که کمتر تصویری ازش ضبط شده و نسبت به بقیه افعی کوهستانی کمتر تصویری ازش در فضای مجازی هست. با ما همراه باشید تا ادامه پیمایش و ادامه ویدیو. خب دوستان عزیز، همونطور که در پیمایش بودیم در مسیر با انواعی از گل‌های زیبا آشنا شدیم و گیاهان متعدد و سرسبزی منطقه. یکی از گل‌هایی که به فراوانی در منطقه یافت میشه لاله‌های واژگون با گونه‌ها نژادهای مختلف هستش که در این منطقه رویش پیدا میکنن به صورت فصلی و زیبایی خاصی به این منطقه میدن. منطقه درش هستیم بسیار بکر هستش و همونطور که بهتون گفتم گونه‌های بسیار زیادی از لاله‌های واژگون و گیاهان مختلف داره. ما در این سفر همچنان داریم به پیمایشمون ادامه میدیم که لابلای صخره‌ها بتونیم افعی کوهرنگی رو پیدا کنیم. سلام و درود دوستان عزیز، همونطوری که در پیمایش بودیم و به دنبال افعی کوهرنگی با نام علمی مونتیویپرا کوهرنگیکا میگشتیم تا یکی از خاص‌ترین افعی‌های ایران رو که در مناطق مرتفع ییلاقی زیست میکنه تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. همراه با آقا سعید عزیز که یکی از بومیان این منطقه هستند و حافظ محیط زیست و دائم در این مناطق مرتفع در پیمایش هستن و حواسشون به این مناطق هست تا آسیبی نبینن. این صحنه زیبا رو به ما نشون دادن و ما رو با لاله واژگون معرفی کردن. من خودم به شخصه تا حالا این گونه گیاه زیبا رو ندیده بودم و اولین بار نزدیک میبینم. یکی از زیباترین گیاهانی که قدمت چندین ساله داره از قدیم و با نام‌های مختلف میشناسنش، مثل اشک مریم و یا اسامی دیگه. یکی از حساس‌ترین گیاهان این منطقه هستش و همونطور که آقا سعید توضیح داد برای ما به علت چرای دام بیرویه و یا ناآگاهی مردم و یه جورایی میشه گفت جهل یه سری افراد که میان این گونه زیبا رو میکنن میچیننش تا بخوام ببرن داخل منزل نگهداری کنن، ولی اصلا نمیشه همچین چیزی و امکانش نیستش، چون به محض اینکه از محیط طبیعی خودش جدا بشه سریعا خشک میشه و نابود میشه و حتی من گفتن در همین محیط طبیعی هم کلا گلهاش یک هفته بیشتر عمر نمیکنه و یک هفته فقط میمونه در بهترین شرایط خودش. چه توضیحات دیگه داره آقا سعید اگر لطف کنید به ما بگید؟ والا توضیحات خودتون دادین، ولی خب قدر گیاه با بدونیم. بعد همینجوری که قبل براتون گفتم، حالا برای دوستانتونم توضیح بدم، این کوبه از من یه چشمه داره، یه درست. چشمه خیلی کوچیک که آبش نهایتا یه 5 متر جاریه، بعدش هم میشینه. حشرات به اینجا فاصلش دوره. حشرات بیشتر وابستن به آبی که تو این گله هست. همینجوری که اسمش مشخصه، اشک سیاوش. بیشتر الان هم دقت کنید حشرات میان روشون از آب این گیاه استفاده میکنن. خیلی ارزشمنده برای حشرات، همینجوری که برای طبیعت ارزشمنده. مخصوصا توی کوهایی که این تعدادش کمتره، مثلا توی کوه ما کمتر از این گونه داریم، قدرشون رو با بیشتر بدونیم. زیبایی خاصیش تو طبیعته، این که بکنیم ببریم تو ماشی ببریم خونه، تا بره تو ماشی هم گرما ماشی هم بین میبردش و هیچ ارزش دارویی و زیبایی برای تو خونه و جای دیگه نداره. فقط زیباییش تو طبیعت. دوستان سعی کنید در حفظ و نگهداری این گونه‌های ارزشمند و زیبا که خاص ایران هست بیشترشون کوشا باشید تا بتونید در آینده هم این گونه‌ها رو در طبیعت مشاهده کنید. با ما همراه باشید تا ادامه پیمایش، تا اگر گونه‌های جانوری و زیستی این منطقه رو مشاهده کردیم تصاویرش رو با شما به اشتراک بذاریم. ممنون. درود بر شما، خدا نگهدار.
دوستان عزیز، همونطور که در تصاویر مشاهده کردین، لاله‌های واژگون یکی از زیباترین و خاصترین گونه گل‌های خاص و کمیاب ایران هستش که در نقاط مختلف ایران در مناطق دوردست و ییلاقی رشد میکنه به صورت خودرو، به صورت سالیانه. طبق تحقیق و مطالعه‌ای که ما کردیم، لاله‌های واژگون بسیار گیاهان حساسی هستند و یکی از گیاهان خاص که در دنیا باعث جلب توجه حضار میشه و خیلی خواهان داره. لاله‌های واژگون به صورت طبیعی و خودرو در طبیعت رشد میکنن و پرورش اونها تقریبا غیر ممکنه و کار بسیار سخت و دشواریه. مانند دیگر گل‌ها نمیشه به صورت زینتی اون رو پرورش داد. لاله‌های واژگون حساسیت بسیار بالایی دارن و در اطراف اونها حتی پاکوبی هم نباید باشه. همینجور که بهتون نشون میدم، وقتی به صورت دسته‌ای رشد میکنه در منطقه‌ای، اگر اطرافش پاکوب باشه تمام اون گل‌ها نابود میشه و از بین میره. دلیل دومی هم که میتونه از بین بره چرای بیروی دام‌ها هستش. هم پاکوب دارن، همین که از گل‌ها تغذیه میکنن. اگر به گلبرگاش دست بزنید، گلبرگاش خشک میشه و از بین میره، و یا اگر دام ازش استفاده کنه، دیگر این گل‌ها قابلیت بذرافشانی و بذرپاشی رو ندارن و نسلشون منقرض میشه و دیگر برای سال آینده رویشی ندارن در اون منطقه. باید در حفظ این گونه‌های زیبا کوشا باشیم و سعی کنیم که طبیعت رو همینجور که هست حفظ کنیم. با ما در ادامه این ویدیو همراه باشید و ما رو حمایت کنید تا اگر گونه‌های جذاب گیاهی و جانوری دیگه رو مشاهده کردیم در این طبیعت بسیار سرسبز و زیبا، اون رو به شما معرفی کنیم و تصاویرش رو به اشتراک بذاریم براتون. دوستان، در ادامه پیمایش با این صحنه جذاب مواجه شدیم. یک نوزاد لاک‌پشت خاکی که در بین علف‌ها در حال تغذیه کردن بود. تازه متولد شده و جثه بسیار کوچکی داشت و همینطور لاکش همچنان نرم بود و سفت نشده بود. خزندگان با جذب ویتامین دی از نور خورشید کم کم پوسته خارجیشون مثل لاک‌پشت‌ها سفت میشه به مرور زمان و استحکام خودش رو به دست میاره. دوستان، نوزادان هیدوش به شما پت نیستن و به اونها دست نزنید و سعی نکنید اونها رو به منزل بیارید و در اسارت نگهداری کنید، چون با مشکل مواجه میشن و ممکنه تلف بشن. این گونه زیبا رو ما رها میکنیم و به ادامه پیمایش رو میپردازیم تا اگر گونه های دیگه از خزندگان و جانور رو مشاهده کردیم تصاویرش رو برای شما به اشتراک بذاریم. دوستان عزیز، همونطور که در پیمایش بودیم تونستیم یکی از مارهای زیبای این مناطق رو در ارتفاعات پیدا کنیم. مار پلنگی که بیشترین تنوع طرح و رنگ رو در ایران داره در مناطق مختلف، از رنگ یک دست سیاه تا همینطور که مشاهده میکنید یک دست خاکی رنگ با خالهای کمرنگ مشکی دیده میشه. جز یکی از مارهایی هستش که گزشش برای انسان خطری نداره. بزاق زهری هست ولی دندون نیش نداره. فقط از طریق غدد زهریش کانالی هست که زهر به داخل بزاق تزریق میشه و وقتی داره تومه رو میجوه باعث هضم بهتر اون میشه. همینطور که مشاهده کنید الان کمی از اون بزاقش از دهنش بیرون اومده چون یه ذره عصبی شده، ما گرفتیمش. مارهای پلنگی جمعیت خوبی رو در ایران دارن و در بیشتر مناطق یافت میشن، از مناطق باغی تا کوهستانی. نقش خوبی در کنترل جمعیت جوندگان دارن و همینطور جزء مارهایی هستن که مارخوارن و از مارهای دیگه هم تغذیه میکنن. یه چیز دیگه هم که میخوام بهتون نشون بدم انگل مارها هستش. این مار پلنگی الان یک مایت یا یک کنه داره روی بدنش که داره از خونش تغذیه میکنه. این کنه خزندگان یا مایت خزندگان هست که ما وقتی اینو گرفتیمش حالا بعداً باید این کنه رو ازش جدا کنیم و بعد رهاسازیش کنیم. این از خون مار تغذیه میکنه و اگر ناقل حتی بیماری هم باشه باعث میشه این مار بیماری بگیره. من نیک خان هستم از کانال خزندگان و جانور زهری. خیلی ممنون میشم که ویدیوهای ما رو نگاه کنید، کانالمون رو حمایت کنید و سابسکرایب کنید تا بتونید ویدیوهای بیشتری از خزندگان و جانور زهری مشاهده کنید. با حمایت های شما میتونید فعالیت بهتر و مستمرتری داشته باشید.
خب دوستان، همچنان در حال پیمایش هستیم در لابلای صخره تا اگر تونستیم افعی کوهستانی رو مشاهده کنیم تصاویرش رو برای شما به اشتراک بذاریم. افعی کوهستانی کوهرنگی که یکی از مارهای خاص و اندمیک ایران هستش، در ارتفاعات مرتفع و ییلاقی زاگرس مرکزی زیست میکنه که شامل چندین استان مانند اصفهان، چهارمحال بختیاری، لرستان و کوهگیروی بوراحمد میشه. ما در ارتفاعات منطقی از استان چهارمحال بختیاری هستیم تا اگر تونستیم این گونه زیبا رو مشاهده کنیم تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. افعی کوهستانی کوهرنگی جسته‌های کوچکی داره، ولی خب به علت اینکه در این مناطق کمیاب هستش و پراکندگی داره دیدنش بسیار سخته. دوستان عزیز، بالاخره بعد از این همه پیمایشی که داشتیم در مناطق مرتفع این اطراف روستاها و این ییلاق سرسبز و زیبا، بالاخره بعد از این همه سختی و پیمایش تونستیم یکی از خاص‌ترین و کمیابترین افعی های کوهستانی که کمتر کسی تونسته ازش تصاویری ضبط کنه یا ویدیویی بگیره رو پیدا کنیم. افعی کوهرنگی با نام علمی مونتیویپرا کوهرنگیکا که یکی از زیباترین مارهای مناطق ییلاقی و مرتفع ایرانه. زهر بسیار خطرناکی داره و گزش های مرگباری میتونه رقم بزنه و فردی که مورد گزش قرار میگیره باید سریعاً با اقدامات درمانی که انجام میده خودش رو به مرکز درمانی برسونه. همونطور که مشاهده میکنید در ویدیو تهدیدهای شدیدی داره، حملات سریعی انجام میده و مهاجم رو به سرعت مورد گزش قرار میده. نفیرهای شدید و فیسفیسهای شدید داره در لحظه مواجه شدن. این تازه یک نمونه هستش که جثه کوچیکی داره، همونطور که میبینید طرح و رنگ و خالهای خیلی زیبایی داره و الان کاملا گارد دفاعی گرفته تا من رو مورد گزش قرار بده. ببینید چقدر زیباست. یکی از اون مارهایی که به سختی میشه اونو پیدا کرد. هم مار کمیابیه، هم در مناطقی زیست میکنه که بسیار دور از دسترس آدم ها هستش و باید پیمایش طولانی مدتی داشته تا بتونیم پیداش کنیم. افعی کوهرنگی مثل بقیه مارهای کوهستانی زنده‌زا هستش و در اوایل بهار جفتگیری انجام میده و در اوایل تابستان یا اواسط تابستان نوزادان خودش رو به دنیا میاره. نمونه‌ای که ما مشاهده میکنیم نمونه نر هستش و نمونه های ماده جثه هاشون کمی درشتره، یعنی بدن قطورتری دارن. همونطور که مشاهده میکنید نفیرهای شدیدی داره و ببینید چجوری منو مورد گزش قرار داد. اگر کف پوتین صفر نباشه راحت دندوناش عبور میکنه. یه بار دیگه همین حرکت. دوستان، مارهای زهری به هیچ عنوان با هیچ کس شوخی ندارن و با کمترین مواجهه ممکنه شما رو مورد گزش قرار بدن. اگر مورد آزار و اذیت قرار بگیرن، من نمیخوام خیلی مورد استرس قرارش بدم، ولی همین که شما حملاتش رو مشاهده کنید هیچ واهمه ای از مهاجم نداره و هیچ ترسی نداره و کاملا ببینید گارد میگیره، مثل افعی گرزه حتی گردنش رو پهن میکنه و به بالا میاره تا بتونه به راحتی فرد رو مورد گزش قرار بده. جزء مارهای کوهستانیه که رفتار بسیار تهاجمی داره. برعکس افعی زنجانی که براتون از کلونیش تصویر برداری کردیم، اینا یه ذره رفتار تهاجمی تر دارن و عصبی ترن. دوستان عزیز، خیلی ممنون میشم که ما رو حتما حمایت کنید. تصاویری که داره برای شما ضبط میشه حاصل روزها تلاش و سختی های بسیار زیاده. این گونه هایی که داریم برای شما تصاویرش ضبط میکنیم کمتر کسی تونسته حتی اصلا مشاهده کنه یا تصاویری ازش ضبط کنه. ممنون میشم که با حمایت هاتون باعث بشید ما بتونیم فعالیت بهتر و مستمرتری داشته باشیم و قوی‌تر و با کیفیت بالاتری بتونیم تصاویر این گونه های زیبا رو برای شما ضبط کنیم و اطلاعاتی که داریم رو با شما به اشتراک بذاریم تا شما هم بتونید بیشتر با این گونه ها آشنا بشید. من آیین نیکخواهان هستم از کانال خزندگان و جانوران زهری. به لطف دوستان عزیز آقای محمد جهان، محمد تارخانی و آقا سعید عزیز که از
فعالان محیط زیست این منطقه بود، تونستیم بالاخره بعد از پیمایش سنگینی که داشتیم این افعی زیبا رو مشاهده کنیم و تصاویرش رو به شما نشون بدیم. خیلی ممنون که با ما در این ویدیو همراه بودید. تا فعالیتی دیگر، بدرود. خب دوستان عزیز، همونطور که در ویدیو مشاهده کردین بالاخره بعد از ساعت‌ها پیمایش در مناطق صعب العبور و سخت تونستیم افعی کوهرنگی رو پیدا کنیم و تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. در ادامه ویدیو تصاویری دیگه از این افعی رو براتون به اشتراک میذارم که از حالتهای خزیدن و تهاجمی بودنش هم مطلع بشید. در ادامه ویدیو با تصاویر این افعی همراه باشید. دوستان همونطور که مشاهده میکنید افعی کوهرنگی وقتی میخواد به جلو به خزه و حرکت کنه سرشو بالا میگیره، گردنشو بالا میگیره و گردنشو پهن میکنه، همانند افعی گرزه که بهتون گفتم، تا کاملا محیط اطراف خودشو بسنجه و همینطور رفتاری تهدیدآمیز داشته باشه تا مهاجم رو بترسونه. همونطور که در تصویر مشاهده میکنید گردن خودشو بالا میگیره، پهن میکنه و حملات سریع و مرگباری داره. سریعا فرد مهاجم رو مورد گزش قرار میده. همونطور که در تصویر مشاهده کردین گزش های بسیار سریعی داره. دلیل پهن کردن گردنش هم اینه که میخواد بزرگ نمایی کنه و خودش رو بزرگتر جلوه بده در مقابل مهاجم تا بتونه اونو بترسونه و خودش رو خطرناکتر جلوه بده. یکی از خصوصیات بارز تمامی افعی‌های کوهستانی اینه که یک پولک درشتر به روی چشمشون دارن که همانند شاخ هستش و افراد بومی که در منطقه که افعی‌های کوهستانی زیست میکنن وقتی این افعی‌ها رو مشاهده میکنن فکر میکنن که افعی‌های شاخدار هست و اونها افعی شاخدار میگن، اما اونها شاخ نیستش. پولک‌های برجسته هستش که به صورت موازی در بالای چشم اینها همانند ابرو رشد کرده و یک حالت سایبان مانند برای چشم‌های افعی‌ها به وجود میاره و به رو بالا نیست، اوری به رو بغل هستش اون پولک‌ها و یکی از خصوصیات بارز تمامی افعی‌های کوهستانی هستش، مخصوصا افعی‌های کوهستانی ایران. همونطور که مشاهده میکنید بالای چشمشو کاملا پوشونده و یک حالت شاخ مانند داره. از بغل و از بالا که مشاهده میکنید کاملا به وضوح پیداست. نمونه بارز دومی که در تمامی افعی‌های کوهستانی هست این لکه اشک مانندی هستش که در بالای سر و در کنار چشم قرار داره و حالت یک اشک جاری روی سر تر و نقش زیبایی به این افعی‌ها داده. همونطور که مشاهده میکنید در تصویر دو لکه سیاهی که از بالای چشم به رو به پایین مثل قطره اشک میمونن و خط مشکی که در کنار چشم اونها قرار داره که در تصویر قبل میتونید مشاهده کنید. خصوصیت بارز دیگه که تمامی افعی‌های کوهستانی دارن این طرح‌های زیگزاگ ناقص یا زیگزاگ کاملی هستش که روی بدن اونها به اونها طرح و نقش داده که دارای رنگ‌ها و طرح‌های متفاوتی هستن هر کدوم، اما این خال‌های زیگزاگ که گاهی به هم متصل میشن همونطور که در تصویر می‌بینید به حالت‌های نیم دایره به وجود میارن و گاهی به صورت یک درمیان در کنار هم قرار دارن، طرح و نقش تمامی افعی‌های کوهستانی هستش که یا به صورت زیگزاگ کامل یا زیگزاگ ناقص یا همونطور که گفتم نیم دایره قرار گرفته و لوزی شکل هایی هستش که طرح و نقش افعی‌های کوهستانی رو شامل میشه که هر افعی کوهستانی که مختص منطقی هستش این طرح‌ها رنگ‌های خاص خودشو داره و همینطور بدنش. زیر شکم تمامی افعی‌های کوهستانی رنگی تیره داره، در کنار رنگ تیره خال‌های سفیدی قرار داره که رنگ اونو بسیار منحصر به فرد میکنه و زیبایی خاصی به اون جلوه میده. همونطور که مشاهده میکنید زیر بدنش، زیر چونش، شکمش کاملا رنگ تیره داره و در کنار اون رنگ تیره خالهای سفید وجود داره. پولک‌های درشتی که در زیر فکش قرار داره میتونید مشاهده کنید و تمامی نقش‌های دیگه. خب همونطور که در تصویر مشاهده میکنید میخواستیم دندون‌های زهریشو به شما نشون بدیم که زهرش هم تخلیه شد و ازش خارج شد. همونطور که در تصویر مشاهده میکنید طرف دیگه از فکش 2 عدد دندون زهری در لثه‌اش قرار داره که میخوام دلایل این رو بهتون توضیح بدم. در تصویر کاملا دقت کنید 2 تا دندون زهری در یک فک قرار داره.
دلیل این چیه؟ دندون‌های مارها دائما در حال رشد کردنه و دندون قدیمی میفته و دندون جدید جایگزینش میشه. گاهی ممکنه در فک 3 دندون 2 دندون مشاهده کنید که دلیل اینو خیلی ها میپرسن. این به این دلیل که دندون قبلی رشد کرده و افتاده و داخل لثه مونده ولی از فک جدا شده و دندون جدیدی جایگزینش شده. معمولا بیشتر اوقات فقط یک دندون به غده ظهری متصله، ولی گاهی ممکنه هر دو تا دندون به غده ظهری متصل باشه و کاملا از فک دندون قدیمی جدا نشده باشه. این دلیلی هستش که مارها ممکنه دارای در هر لثه‌شون دارای 2 دندون 3 دندون یا دندونی نداشته باشن، چون ممکنه که افتاده باشه و دندون جدید هنوز کاملا رشد نکرده باشه که به بیرون افتاده باشه. همونطور که مشاهده میکنید دندون‌های ظهری کوتاهی داره و اون لثه سفید رنگی که میبینید محافظ دندون‌های ظهری مارهای زهرگین هستش که روی اونو میپوشونه و کاملا محو میکنه. ابتدا پوزش می‌طلبم بابت پخش این تصاویر، برای ایجاد آگاهی شما باید این تصاویر رو منتشر کنیم. آلت تناسلی در خزندگان و مارها به صورت دوبل و 2 شاخه هستش و این به این علت هستش که اونها در زمان جفتگیری راحت‌تر بتونن با جنس ماده جفتگیری کنن و به تولید مثل خودشون بپردازن. در زیر دم مخفی هستش و کاملا پنهان دیده نمیشه، فقط در زمان و فصل جفتگیری به بیرون میاد و میشه اون رو مشاهده کرد. همونطور که دید به داخل دم رفت و کاملا مخفی شد. دوستان عزیز، پیمایش روز اول و دوم ما تقریبا تمومه و ما میخوایم به پیمایش مجدد در منطقه دیگه بریم. در ادامه تصاویر با ما همراه باشید و ما رو حمایت کنید. لطفاً ویدیوهامون رو لایک کنید و در ادامه ویدیو با ما همراه باشید تا تصاویر دیگه از عفیه کوهرنگی رو در منطقه دیگه که به دنبالش رفتیم و مشاهده کنید. خب دوستان عزیز، همونطور که در پیمایش بودیم تونستیم یکی از گونه آگاماهای این مناطق رو پیدا کنیم و تصاویرش رو به شما نشون بدیم. به آگامای پولک ریز معروف هستن. شباهت زیادی به آگامای قفقازی داره، ولی به علت این پولک های ریز و نرمتری که روی کمر و بدنش قرار داره بهش آگامای پولک ریز میگن. نقش خوبی در کنترل جمعیت حشرات این منطقه داره و همینطور که مشاهده میکنید این فلس های زبری که روی بدنش هست، مخصوصا روی دمش و روی پاهاش، اینا به صورت یک طرفه رو به پایینه و وقتی برعکس دست میکشیم بسیار زبر و برنده و تیزه. وقتی به زیر صخره و زیر سنگ ها میره به خوبی میتونه زیر اونها مخفی بشه و وقتی شکارچی بخواد اون رو بیرون بکشه این فلس ها اجازه نمیده و گیر میکنه به اون سنگ ها و صخره ها. ناخن‌های بلندی هم که داره و دست و پای قوی و عضلانی هم که داره بهش به خوبی کمک میکنه تا بتونه به روی صخره‌ها حرکت کنه و از اونها بالا بره و سرعت خیلی خوبی روی صخره‌ها داره. دوستان عزیز، همونطور در حال پیمایش بودیم با گونه‌ای از آسیابک‌ها مواجه شدیم که یک طرح و رنگ بسیار زیبا داره و گفتیم به شما هم نشونش بدیم. آسیابک‌ها با سنجاقک فرق میکنه و تفاوت ظاهری دارن. اینا شکارچیان ماهری هستن و خودشون وقتی در حال پروازن رو هوا حشرات دیگر رو شکار میکنن. ببینید بالهای مشبک و ریزی داره، به صورت پنجره است و همینطور چشمهاش هم به همین شکله. طرح و رنگ بسیار زیبایی داره و شکم پهن و تخت. ما این گونه رهاش میکنیم تا به طبیعت برگرده و گفتیم فقط تصاویرش رو به شما نشون بدیم. دوستان عزیز، همونطور که در پیمایش روز دوم بودیم تونستیم یکی از خاص‌ترین افعی‌هایی که دنبالش بودیم و با رنگ روشن هم پیدا کنیم. افعی کوهرنگی که این نمونه‌ای که پیدا کردیم برخلاف دیروز رنگ بسیار روشن‌تری داره و طرح و رنگش زیباتر از دیروزی است. همونطور که دارید مشاهده میکنید منطقه که امروز اومدیم برای پیمایش، سنگ ها تقریبا همشون اکثرشون رنگ سفیدی دارن و گل سنگ ها و جلبک هایی که روی اونها رشد کرده تیره هستش. الان که دارید دقت میکنید وقتی افعی کوهرنگی بخواد بره داخل این حفره ها و گل سنگ ها پنهان بشه و چنبره بزنه، به خاطر رنگ بدنش و رنگ این سنگ ها گل سنگ ها کاملا میتونه استتار کنه و کمتر کسی یا کمتر شکارچی میتونه اونو ببینه. بذارید من اینجا بذارمش. اگر همینجوری ثابت اینجا بمونه و
تحرکی نداشته باشه شما ممکنه از کنارش رد بشید و اصلا نبینیدش، یا حتی پرندگان شکاری و حیوانات دیگری که میتونن مارها رو شکار کنن. ببینید چقدر زیباست. الان داره تهدید میکنه و نفیر میکشه با فیس‌های شدید، به من هشدار میده که فاصله رو باهاش حفظ کنم. زاگرس مرکزی و استانی که درش حضور داریم به علت تنوع بالای جانوران و گیاهان و حشرات، مارها به خوبی میتونن داخلش زیست داشته باشن و تکامل پیدا کنن. من آیین نیکخوان هستم از کانال خزندگان و جانور زهری. خیلی ممنون میشم که ما رو حمایت کنید و باعث بشید که ما و گروهمون همگی بتونیم پیشرفت خوبی داشته باشیم با حمایتاتون و بتونیم با امکانات بهتر فعالیت بیشتر و مستمرتری داشته باشیم تا بتونیم گونه‌های خاص و منحصر به فرد مانند خزندگان و جانور زهرآگین رو به شما بیشتر نشون بدیم.